تو خوبی سلامتی؟ سلام علیکم. تو خوبی؟ صبح بخیر. خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی. ممنون. دست در نکنه. واقعا خیلی ازم ممنون. دست در دست در نکنه. خیلی ممنون. دست در نکنه. واقعا تو لطف چه زحمت کشیدی صبح زونه. دست در نکنه. خیلی ممنون. خیلی هم ممنون. دست در نکنه. یه چای تازه راست چنانسی به چت بفرما. چای بخوام. با به عزیزم. تا ساکن هستی. تا موجود بیام مامانی. واقعا دست در نکنه. خیلی زحمت کشیدی. بابت وسیله چه بدی؟ تازه صبونه بمشو. بازانسی خوردن نوشتیم. دست در نکنه. لطف چدی. این درخت نخوش که بیای خواستن یه اوی بمشو. تاین زنکمه صبونه اول بمه بسیارگی نادانه. گوست نشونی. بعد آبرم درخت. برات آبرم تو. برات آبرم تو. تو این مامان تو. با این هندونه نماد نتام. دست در نکنه. یا شاید بیایی. اگر تو خیلی از ممنون. دست در خیلی از ممنون. با هم صبح نکنه. باش. یا شابیا کلیت تکون پرتاچه رخنه برادا بود. مکلیت کسره؟ مدام هم کلی باشه. برادا بود. سکوت. مای اوت مدرسه. نه تا با تو پا بجرم. نمی‌ره با تو بازی. نه.
نه زدی میری باش. نه تبلیتم. خوش تو بینه مراده نشوش تا باشد خدایا خود بهتری دونی بچه کنم دیروز خدا پسی جشتم وسیله چه میخوام این قیمت خونی خان شد این دست بمه من هم ایده جیرام هلا خونه نمه صادره چرده شاید صبح هوچ به زلدخمه بسونه همه برم زنده و این دابت سکنه زنده سایمان اون پاش جیره نه سکنه کاش دیز وقتی کار کردم کاش به خاطر داول هونه من نیرم اشتباه کردم اشتباه بزرگی کردم اگر بدونستم داود یه روز خیانت میکنه ای کار میکنه هیچ وقت ای کار نکردم خیلی پشیمونم چی کاری کردم ندیده کاری چو بی الان دنی خام بجیوم نیخواه چی مثلا تیل خمه و در بیان خمه زرز بیان بخاطر میده تا بتر بخاطر میده چی داخلشی چه با قوی بمونم با مواظب خون بوم چون چی ده زوزی ما ده بته تا بته زوز مهیش کنه نرانه چوه شو مواظب زد کنیم ما باید محافظه خون بوم حواس خمه داشته بوم چون بخاطر میده تا بته گناه داره هیچ کنه نرانه الان مسایی کنم قوی بوم امیدوار بوم tam نمیتونم سکنم ولی اقا رفته خوش مزدی منه ابسونه بدبختی و بیچاره بود قخه های خود یه راحلی بنزیل ما چون چه مزاست دیش کنه نه الهی آی پراتر نبینه مثل بچردم سیمو وسیله یاره واقعا پراتر دست در نکنه خیلی زد ممنون سکنم
سوام خیلی درد که یا الله بفرما. سلام جناب سلام. خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ خیلی ممنون. بفرما. سلامتی شد. بفرما داخل. آرزو چه خبر؟ سلامتی شد. چیکار شدی؟ هوا خیلی گرم بوده خانم آرزو. خانم آرزو وسیعتش ما تازه از دادگاه هم همین الان دادگاه با سیروم همین مستقیم هم میره نرفتم شلانتری و نرفتم خونه. حقیقتا دیروز از طرف دادگاه یه ابلاغیه اومد سیمو انگارش هم اومد رفت پرونده شنان در حال اجرا یه تذکری برای اومد که گفت آقا شما به عنوان هیچ ضامن خانواده رو بیرینی دسان مشکل رو بیرین و تا امروز صبح دوباره من خواستن رفتم دادگاه رفتم اون رو تا حسابل بانکیم بسنه و کارت جناب سروانی کارتی که مشغول کارگیرم من مسدودش کردنه به عنوان بدهکار من از داخل پرونده خوندم من از زیبی بدهکار جناب سروانی شرمنده‌تون باید ببخشید. خواهش می‌کنم بالاخره مشکلی که پیش اومده باید حل بویه. حالا اتفاقی که افتاد الان مقصرش چه نیستی تا دوست نداشتی که این بلاستری ما بیا یا بسر خود بیاد داخل دوست نداشتی همچین اتفاقی بیفته الان مشکل پیش اومده نباید نجرانش بوی ولی متاسفانه امروز آقای قاضی از ما خواست که هر سریع‌تری مسئله نظم زور کنم چون گفته تو به عنوان یه شخص دولتی یه مأمور قانون رفتی داخل زندگی شخصی او خانم دخالت کردی و دلسوزی کردی و رفتی امضا کردی چون که ما با همون صحبت کردیم روز اول به هیچ وجه فقط با صورت قانونی بریم زدیم کاری با مسئله شخصی و رابطه خانواده‌ای و مسئله شخصی یه فرد نداشته بود فقط از مرحله قانونی نبریم زدیم داخل مأموریتمون ولی من چون که دونستم ایشا واقعا کسی نروری از لحاظ دلسوزی کار کردم ولی خب الان متاسفانه این مشکل ناخواسته به پیش اومده حالا خواستم ببینم ایشا چه شدین نه ما یا تصمیم اجرا کنم گفتم مسئولیت خونه نکنم بفروشم بدهیش برم اومه آقای نویل آسر شو آقای کلان سیارت است پرداخت بیشتر میخوام شو چون چه دسته بمن من اگه اون نتونم خیلی میفروشم شو تا دیروز با هم دیتا بچه کتلور قرار ما بیتاولو بگو تا پسینه بومن من رفتم ایدکوم امانت فروشت همه جا رفتم عکسش من بسیم بردم اون رو ایدتون چه اما گران دسته بمن ولی نه دسته میشه خراب بوده در حد نوعه یه هر تیچه چرا بگون نه ده ما دسته اون حساب شو کنیم یه جایگه 200 میخوام شو یه جایگه 180 میخوام شو یه جایگه 150 میخوام شو مثلا به یه نرخی گفتن چی من نیتام بدهیم برام من گفتم به یه نرخی بوی چی بتام بدهیم برام هذا قاعد خونه و دستونه و عجای خونه رخ دیتی ولی ترا عباسی دل فروتا ایتون دوباره بسیده ولی این کار نوابی دیروز هم خیلی جشتم چی عکسشو بسام بردم من گی ما این قیمت بیشتر میخیم شو اگر خیلی باشو که بفروش من اگر بخوام وسیله بفروشم خواهم برینه برام خیلی و بریش هر وسیله من نفروشم نه دیروز اومدم تا هم میزای یه سربازی هم اومدم میزا هر ابلاغی نرسی خموی گو این خونه تکلن نان و این دنی تیز کار کنی فردا تا پس فردا هوش مزرته میسونه من گفتم ده ساینه آرانگه فعلا تا این درو هر کار چردی این کار زور کنیم پیش از زور کنیم من گفتم باشه علاوه فچ رسیم و چی رسیم پیش بریمش علاوه زنام سلام من شرمنده تون باید بخشی مزدتی خواهم تنها بسام درد سر
ولی الان ده کاری چی رو بینه نیا بود اتیاش کنی میخواستم این وسیله من بفروشنم تا هنیا بود الان تو چی گوی کارت من مسدود کردن و حساب مسدود کردن شرمنده تو نه استویا این لطفت زبران کنم بخاطر ما این کار جفتاری سیتون بریم الان ده مجبورم به تعامی این خونه تعویل دمش و وسیله جدیدم چیزی اضاف اومد این خونه خیلی قیمت داره با وسیله چیه جدیدم این خونه ندامش یه چی اضاف دام توی نیست من یعنی داخل یه کوی داخل یه شهر دور از این شهر دور از این روستا یک کلبه کتلو سازان سیخم بچید درسته خانم آرزو الان تیشای خونه نچه بفروشین اگر بخیر با وسیله بفروشین منطقه به خدا دوست ندارم چه خونه دونه بفروشین به خاطر بدهی بالاخره دوست داشتم چه از لحاظی چه درآمد داشته بود یا مشکل تو هلی بود تاخمم و کمیته امداد درخواست دام مبلغی گفتن اصلا یعنی باید حدود چند سال صبر کنی تا اون مبلغ فراهم بود ای آقا یه روز هم صبر کنی به ما گفتن چه نفری 800,000 تومان یعنی دقیق باید نزدیک 2 سال و نیم وایسی تا این مبلغی آقا زوره بود آقا 2 روز هم صبر نکنه بعدا درباره زمین و تو چی گوی اگر حالا یه نظر آخریتونه تصمیم آخریتونه خیلی بفروشینش اگر بفروشینش بدهیش مبلغ بدهی چه باید پرداخت کنیم آقا گفتی چقدر 550 میلیونه ولی این وسیله نچه 2 روز دنبالشون و هی قیمت چینو سرشون گوچی این وسیله 150 تومن تا 200 تومن قیمت نام سرشون بدون خونه خب حالا اگر چه وسیلیت با خونه تو بفروشی به نظر ما مبلغ تو فراهم میبود شاید یه چیز ناچیزی هم اضاف بیاید با مبلغ اینی تری بالاخره یا یه سرپناه جدید یا خونه اجاره‌ای ولی به نظر ما مردم این روستا واقعا خیلی مردم میخوام داخل این روستا از بچگی بزرگ بیام خیلی واقعا مردم شرور و جنایتکار و خیلی آدم داخلش پیدا بود به نظر من اصلا از این شهر نشه برای خارج بوی برای یه گوشه چناری که از مردم این روستا هیچ بحثی نداشته بود و هم اصلا آقا داوود هم یه ذات بلند نبود دوباره با پدرش و شوهر سابقتون اینو یا درد سر درست کنید البته این هم مبلغتون رو بپردازین هم یه کلبه کوچیک بسورین ولی کمیته و مگو این مبلغی چگونه هر نفری 800,000 تومان یعنی درست هر نفری یه مرغ هم میتونیم بخریم رفتم نامیه به میگذرم همین کمیته رفتم به یه قایمه رو خیلیه و با صحبت شدم ما حداقل یه خورده ماهانه یه چیزی رو بتینم که حداقل خرجش یاسی این شو بوده یعنی بیا بوشو تحت به کمیته این میگو بوشو تحت پوشش کمیته چون چه تا الان یه فردی هست که بالای سر تو بویه تا الان هلا طلاق نجاتی درست داره هنجی را ببینه ولی طلاق نجاتی هلا اسمش داخل شناسنامه هسته الان یه چیشا مثلا سرپرست داری الان اینو چی از تحت پوشش کمیته سرپرست نداره و مثلا شو طلاقی یا چی الان خیلی طلاق تو باید کاملا بجوره چی هیچ نسبتی با واقع نداشته بود خود سر این بتیار بود تا ما بومید تحت پوشش الا در یه خورده باش صحبت شدم یه نامه نوشتیم و امضاش کردم دوباره برگشت ما یه کارتی و مودا علاقه من همین نگم با درباره این تو پرسی رو هم چیزی شده من اینستاگرام ایسی هم و با گفت این کارت و مودا دو ماهانه 2500 همونش نفری 800 تومن یعنی بود 2500 اگر من بخوام این کارت برمش ماهانه 2500 تومن بیامش هم من از این فرق قبول میکنم نه خب ولی من همین نگاه رفتم پرسیرم ازشون همین صحبت دیشانه چه گفتن چه این مبلغی تیم 3 نفر خانواده بپردازیم در صورتی چه این هم نراشته بود حالا باز ما امروز رفتم داخل شده داخل دادگاه همچین صحبتی با هم شدیم بعد رئیس پادگانمون هم خیلی با هم دعوا چین وقتیش فرمی واقعا خیلی اذیتم چه خیلی داد و فریاد زه خیلی بی احترامی هم چه خیلی حرف ناسزا بهم گفت به چه حقی وقتی دخالت کردی داخل زندگی خانواده مجی خانواده چه کاری کنید چیز دلسوزی کنید چرا سو استفاده کردی خیلی جلوی همه فرماندهان من واقعا آبروم و خیلی حتی حقوق تام بهت نیریم چون که یه همچین اشتباهی کردی حقوق من کم کردیم امتیاز
این سن وقتی که امتیاز چسب پیش دام به خاطر درجه بیشتر هم حتی از هم جفتش حتی از روی لباس نظامی که داخل این داشتم امتیاز علم چند گذشون چه رفتی داخلی خانواده دخالت شدی. حالا من دونم چیشات دوست نداشتی همچین اتفاقی بیفته ولی خب متاسفانه افتاد. مقصر همش همون داوته بالاخره اصلا با کاری چه ما نمی‌دونستیم دست پاشش کرد حالا چه بازم دست پاشش کرد اجر بیده یا یه فچری بالش کنی یه فچری کنی بالاخره یه جوری ولی بازم یک چرا حالا شما هم خطو دونین حالا من امروز بهتون بگم چه همه در همچین شرایطی قرار دارم اگر دوست دارین واقعا شغل ما از دست بیرون چون من مادرم تنها زندگی کنیم به تنها منبع درآمد خونه ما خمام تیلا هیچ درآمدی هم نداریم. مادر من مریض داخل خونه بسته هر روز با بیمارستان و هزار خونه با بپردازم و شرایط زندگی خمم سخت و مزبدم هستم. حالا تنها منبع درآمد میونه اگر دوست دارین چه کار ما از دست بدیم. اصلا واقعا ناستم شرمنده کنم باید بخشید اصلا اون استایی لطفته زبان کنم ولی در مفیش نیچه نانچ به حال روز بیافته مفیش چه نام خب داود برای نبریم ولی نبابی ولی تحتی اشتراک سختی بیختن زران بهتری دونید در زران بگی حالا هم تا نیسته من همین خونه نته ندارم این خونه نفروشنم سوچی پای تجیره حالا تو هیچی مثلا الان ما تا بچه که چلو دارم اگر این بدهینه ننوی که فردا خوش میزد تسونی بریم داخل زندون حالا تا بچه چکنه حالا طوری نیسته من خیلی زحمت چشیدم خیلی بدبختی چشیدم خیلی زرد چشیدم یه همسرش طوری نیسته من این خونه نچ و دست کنم مرد آرامی میره طوری نیسته من یک کل بیده سازم سیبت سیلم یه زندگی جدیدتری سازم دور از داود دور از ای روستا دور از ای ولایت لادت طوری نیست لا من باش صحبتی کنم تماس باشی جنوم میگم بیو شاید اصلا خوش خونه نبخوام چونچه در تنها رام همین خونه ایه چونچه میگم وسیگره بفروشم وسیگره نرزایی نرفتن چی بفروش برن یا قیمت خوب برشون لا در تنها امیدم نه بگم یه جای سرکارم فیلم بسونم یه جای شغل داشته بود یه چینه داشته بود یه خانواده داشته بود نمش کنش بجرم هیچ کنه نیارم همین خمام همین خونه نفروشم نه پای تجیر بود نه پایمان درست آخر نگاه هم یه ولی خب بازم نامی نبونی اشتراک دوباره بتایین با تلاش بیشتر یه زندگی موفقیت آمیز بهتری داشته بود. حالا همچین مشکلی پیش اومد ولی ما با خدا قسم از چلانتری خیلی با همون دعوا کردن و چی حتی الان ببینی که نه گوشیم همراه من چیز موبایل وسایل من مدرک من کارت شناسایی من همه چی مزم جروفتم گفتن تا موقعی که نروی این مشکل حل نکنی تو داخلی چلانتری زان نداری حتی الان غیبت برام زدن و خیلی هم با هم دعوا کردن و خیلی حرف بهم زدن. من گفتم چه شرایط جونه گفتم یه زن باردار یا با 2 تا بچه و گفتم به خاطر دلسوزی می کار چیدم خیلی گفت دار فریاد زدن چه داخل قانون ما یه نبی قول و قراری ما یه نبی چه دخالت کنیم الان آبروی چلانتری ما رو بردی الان تجربه افتی زندون ما افتیم داخل دردسر از دادگاه ما خان چسرا مأمور وظیفتون داخل زندون چرا حالا شما هم اجر ایترین به خاطر خودتون چون بارداری داخل شرایط و 2 تا بچه درست مشکل خیلی مشکل سیتون ولی خب الان اگر خدای نچرده الان بیافتم زندان من به عنوان یه مرد یا زون ایترام زندون تحمل کنم ولی تو 2 تا بچه بیرون از زندون داری یه چی هم داخلش چمتی بعضی شرایط زندگی خیلی بری و الان برای بیفتی داخل زندون و 2 تا بچه سکنی بچهش داخلش چمتی چطوری خواب الان اول زندگی تو نظامی بچه‌تون هم دوری پدر و هم دوری مادر حس کنن الان میل خودتونه الان از چلانتری که برگشتم گفت را با اون خانم صحبت کن زیان حل کنه اگر زیان هم میتره حل کنه باید خمو هم زریمت کنیم هم بدوزیم این زندون او آقا هم به اندازون تو زندون من مادرم دست تنهای مونه داخل خونه مریض هم مریضی آسم داره اسپری تنفسی و من با همیشه پیش مادرم بویم نیترم چه مثلا از اکسیدا بود چون مریضیش خیلی واقعا الان از چلانتری ما گفتیم چه باید تذکر بده و زود برگرد الان باید برگردم داخل چلانتری چون
خیلی صحبت البام داره باید زریمه رو بپردازم باید باهاشون صحبت کنم باید راضی نجه شدم تا این روز حداقل اونو منن اندازن تو زندون هلا شام زنگ بزنیم با ای آقا باشه صحبت کنیم چشم حتما این کار هلی کنم حتما دیای خونه نوشت تحویل میدم دا ما هم خیلی بدبختی چشی های هستش طوری نیست نه نمیخوام رنگی دوباره خونه ایتونه بسازم خونه بزرگ بسازم دقیقه یک کلبه بوی چی داخلش جا خواست داشته بوم سپنا داشته بوم مره هی دستی من همین نگاه خانم الان یه سرپناه کوچیش یه کلبه کوچیش با مبلغ اضافه ترین بسازین حالا شما یه همه زحمت چشین برای خانه زیبان ساختین برای سرپناسی بچه یه داری متاسفانه مدت زیادی داخلش نمونین از دستش داریم ولی جای ناامیدی نیست چون که بالاخره شما الان یه برجی برنده دستتون الان یه زن بالغ و عاقلی این تمام تجربه و مشکلات دیرین الان ترین از زندگی تو برگردین درسته یه چینی یه نفرین یا مثلا داخلش هیچ هم میتونه دو نفر هم باتونه ولی تنهایی در آمد دوری ولی خب بازم خدا بزرگه من هر کاری از دستم برای بیاسی تو انجام میدم باشه حتما تا یه چی دو روز این خونه نمش تحویلی دوم و ولی باید یه کارشناس خودش بیاره یه قیمتی بنسرش و اضافه مبلغ پیل منم حالا آخه تو کار لازمش انجام بدین الان منم باورم داخل من شرمنده تام باید بخشید خواهش این چون مدرک که و کارت شناسی چه مرزم جور افتنه با برگردم پیششون چون اجازه نیرن حتی برگردم خونم پیش مادرم گفت باید الان ایرو بی تا تشریف مشخصه بودی شرمنده تام باید بخشید بخاطر من داخل ایجی وسیعه باشه حتما یه کارشی کنم چشم باشه باش دستتون در نکنه لا با آقا تماس بگیرین کار لازم انجام بدین به خاطر خودتون الا باشه چشم ما داخلی در سرخ افتاره ولی مخ میتونم از پسش برگم باهاشون صحبت کنم نظارم که از یه بدترش کنم ولی شما به خاطر خودتون چی نیافتین زندون یا مو دستتون در نکنه لا دیگه این خونه مجبورین که آخر به بعد تو میرسه چون چیشان نه آشنایی دارین نه چسبی نه فامیلی ندارین چه یه کمش جا چسبی درآمدی دارم هیچی میخونه بله این نفر بی آقا داود تنخوا متاسفانه و مشکل سیستشون من پدر شما باش ولی در مورد آقا داود واقعا 100% بعد از این جریان تا این مشکل حل بود مطمئن بود که ولکنش نیست از شکایت پدر شیاخ شیکنم از طریق قانون باید بچش رو داخل دادگاه چون تمام مقصریت تمام اتفاقات از سر خودش پدرشه الان زای مشکل حل بویه ولی این مشکل باش بعدم شکایت و شکنات اطلاق معوشی سنات هم پیجی پرده باشه خانم آرزوتان نجران نبود الان خود درست داود رفته ولی داود بیاد و پی زندگیش باید الان خود به فچ زندگی خودت الان زرونی قم بغل مجر رو به چسب زندگیت الان بیاد امیدم داود نچشه امید داود الان بیاد رفته پیش پدرش دار زندگی کنه تا خود باید از پس مشکلات دیگه برگیه من مدار داخل چلانتری با آزونم سروانمون صحبت کنم دیگه علاجت ترسی امروز با آقا صحبت کن حتما یه کارش کن باش دستتون دارم سردن آزونم سوان شرمندتون با بخش من بلان سر خود شرمندتون باشه حتما یه کارشی کنم امی خونه نیدم شیرم چی تو در مشکل بنده دستتون دارم سلامت داوتیه که چندی خیانتم میگه تا آخر عمرم نیبخشمش نازم ها بخاطر میتونم و بیچه کنام چه قلب روی شرمنده یا بای بلا وستم بی بیامره
لاده تای نارم نشسته این بیفایده باید تلاش کنم حداقل ایجنا سوا کاشه و دست مریم خمرم زندون تای نارم ایونه نفروشنم بقیه پیچه برای زمین نیستون یا کل بکش کلو راست کناسی سر بناخم بچیلا دور از او داود دنیا بود صرفیش بزن های چه قلبی که آقای پاتو فقط اینه نشستن بجوری آمده چیه بیفایده خواه قوی بوم خواه دمه جیرم من خیلی بدبختی و زرزی و سی چشیرم اما زنو چه امو اولته امو خسیب زنده چه نام مثل زرزی میدای جوری ویسو بجوری ویسم بسم در رفت و یک کل بیسی خون ساختم دوباره همون کار کنم رنسی خون یک کل بسازم نمیتونم این هم برای بهتر می اوره ادیه هم بزام می از داود اصلا معلومه سعی تو بیده هم بتا برخشت و دستخش بدرش راه تا بوم برای زایی هده قصی خم بچه رو زده ایک برای زایی سخم بچه رو یه سرپناه کشکی رو راست کنم الا آخه نظم ایسونه که بگو سرده شدن چی دامی الان چه تویسونه هوا جرمه برای یه کل بکشکی رو سیشو بسازم ولی با بقیه ای پیلت من وش پس بجرم چه بترم وش یه کل بی راست کنم مثاله بسونم آقای پراتو فقط ایده نشستن چی بیفایده فقط خم از در جیدم هر ریخ ما خرابی کنم به باید بخاطر میده تا بچه بخاطری بچه چی داخلشو چه من قوی بمونم قوی بوم تلاش کنم حالا همزنا آقای پراتو باش تماس بچه بیا بگنی تا بیت تزوک کنم بیا تا هونه نباید بفروشنم شاهونه نبخوام بچه نجم با بخسته و بین خورد یا قطعا تو بشیده به خیلی تماسی جان باش بگم بیایی زرانه خیلی کنم الو سلام سلام آقا خوبی سلامتی؟ سلامت باشی خیلی گام بخشیم خانم آرزو گام خیلی پیل تحویل برین خواستم بیای تایرو بگوی چه میخوام خونه نبفروشم اگر خطی خیش خو بیا خریدارش کنی خیش های تایر کارشناسی بریم قیمتش کنم پیل تبرم خانم من چی ساختمون نمیخوام من پول نمیخوام خب الا بیای رو تایر کارشناسی بیان سش قیمتش کنم پیل تبرم الان من خودم باید بیام اونجا حالا تو بیای رو تا هم یک کابای کارشناسی صحبت کنیم بیا قیمتش کنیم پیل تبرم در برای سلام الان میام اونجا برای پول میام اونجا میخوایم چیکار کنم خب باشه دست در نکنه خیلی ممنون باشه آخر باشه. سعی زحمت چشیدم تایتونه راست چردم بدبختی چشیدم جرمایی سرمایه تحمل چردم گسنینه تحمل چردم تایتونه ماره چردم لگرا و سخت بالای سرمه زخ چردم لطفه آقای پراتو بیندیل که بجون چرده خام تلاش چردم ایتونه برآوردم فشنی چردو یه رو به دستش برم اضافه چردم یه سخت بالای سرم حسی یه همون میدانم او کلمه بچیلم او جمع دارم او سر دارم
تای تلاش کردم زحمت چشیدم تا ایتون راست کردم. کاش دیوزی ناسرمانه هاش میگفتم امضا کن چی سلام کارش بیکار بود. همش به خاطر داود همش هرچی بدبختی چشم به خاطر مونه هزیمان بدبختی به این حال رو بند هیچ وقت تا آخر عمرمونیم بخشونش الان داود ایزانه بدهی ترسون بیای ازتون کنی هی بیای بامون زد کنی آیم داخل یه کلبه کشکلی بود داخل یه چپری بود ولی آسایش داشته بود آرامش داشته بود اینا میتونم من یه جای زندگی کنم چه آرامش داشتم تلاش میکنم سرخه میکنم یه کلبه کشکلی راست کنم داخلش خم بسیار آرامش داشته بود آسایش داشته بود نه و داود فیچی کنم نه یچی نه کار و کارشانه ولی آیم داخل یه چپری بودی ولی آسایش آرامش داشته بود این خواه داخلی خونه زندگی کنه داود بیا هی بره هی بوش بیا ولیش کن من این زندگی نه هونه نه نخواستم یعنی از این خوام دور از این شهر دور از این ولایت یه کلبه کشکلی راست کنم یه سرپناه راست کنم سیخ بسیل ولی اصلا یه قسمت زندگی می نبید من فکر با داود خوشبختی بود فکر با تمام دنیا باید خیلی خوشبختی بود زندگیمون باید خوبی بود زندگیمون باید چرخون ولی نه فاره نراشت نرسان چه داودی چنه خیانتی کنی خیانت بزرگی چی اشتباه بزرگی بمیکنی چه دونست یا الله یه زنگ زدی ما اومدیم گفتی پول برامون جور کردیم یعنی چیکار کردی برامون یا علی ده طرف کار شدی حالا کار نچدی لاتی میتونه سامیت زود کنم پول ما میخوام من چیز من چه جوری باشه پول بی دستی چه بکنیم بکنیم نمیشه اینجوری نه لاش کار مچدی لاش کار نچدی تو نبیز ناسمان مچدی گناه داشت به خاطر مای کار چیزی لاش کار مزدور بودم من خواهد یه مزدور شدم من پول میخوام من مثلا من مشکلات خودم دارم لا تو این نیست تردار رفتش کار چدی قانونیش چدی اما خواستم این وسیله رو بفروشم حقیقتش پیل تا برام ولی رفتم داخل شهرم ازا پرس کردم وسیله مچه میخواسته حالا خواهم با کل ای وسیله با خونه کرم بفروشم شو اگه خود خریدار شو بود چه کرم بسونی شو اما قیمت شو کن اجا اضافه پول میخوام این خواهد من پول میخوام من اصلا من نمیشه اذیتون نکن من دی زنگ گفت زنگ زدی گفت بیا پول تا بجی من برات پولم نه سکن الان اذیتمون نکن خوش در پیلی حالا اجا خود نیخش توی نیستی مقدر خواهم بفروش نمیشو حالا یه کارشناسی بیا تا قیمت شو کنه یه قیمت بالای گفت یه مقدار پیل بده ما تا ما یعنی شما الان هیچ پولی نداری؟ نه فقط این خونه چخوام ببین تو زنگ زدی به من گفتی پولم آماده یعنی چی ما هی الکی میتابونی خدا یعنی چی؟ سرکام میتونم نه بود چی بسیداد پیشم بود رفتم شکایت کردم چی داریم هی الان زنگ زدی گفت بیا پول تا بسون
سزاوار من هی تو خیابون هی اینقدر راه بیارید بریزید سکم والا من نی خواهرم چون ساعتن اذیت کنه هی بره اذیت این خودش اذیته خواهر بین اذیتون نکن این خواهی 3 روزه با هم میده تا به سرم خیابون اوره و ایره چی پیلتی نزوم کنم وسایل ما بفروش آمدی وسایل ما این بفروش تاثیر من نرفته چیه تاثیر من چیه بین الان من اومدم گفت زنگ زدی گفتی پول ماده من اومدم یعنی چی گفتم خواهد خود ساختمون ما بفروش نه حالا ساختمون ما اجر یه خود میخش طوری نیسته یه چیده نبیا تا ما بفروش مشورت پیش تبریم الان یه خانم میام با تا به سر کنی ایتام بلن مشتری بیا حالا شام مردین بلین ایته همه داخل شهر پرستیم چند باری ما میاد خدایا من چه غلطی کردم من آخه یعنی چه؟ من اینقدر راه من برم بیام هی بگوی ندارم فلان بهمان بیسار از نه الان میخواد ساختمون بفروشن میگن چه نه مورد تبره یاته فقط اگر خود خریدار شی خود بسونش اگر هندسی یا مشتری داستش نه خواهد من سرم بیا من پول من میخوام من هر معنی پول من زنگ زدی گفتی پول ماده من آمدم پول من بگیرم هی نمیسی هی تابش میدی هی یعنی چی؟ میخوام تونه اذیت کنم داری اذیت میکنی مردم داری اذیت میکنی واقعا میدونی خواهی چونه اذیت کنم هی ورش بگم بره و بیو نه الان ایگم یه کارشناسی بیا ساختمون قیمت که یا خود برداریش یا بری اگر پیله میرسه یا نیخش هم بشه چی دچ او پیله به دست برسه اگر خود نیازش نیوری واسه کن اگر تو ساختمون نیخه طوری نیسته بتا یه دو روز مولد تبری بابا چه مولتی بابا تو خدا اذیتمون نکنی پول ما بده تا بره خب تا خام بفروش نمیش حالا یعنی گو بتا یه کارتی دارم اگر گو ساختمون نیخوام بیا یه کارتی دارم ماهانه مای میامش اجای خیش همینه بردا تا این پیسته بیا و ثابت بابا ویت کن تو رو قرآن یه چند داریم کشتی ما رو با عجب غلطی کردیم ما پول داریم به شما ای راه با بلنده من برم برگردم هی اونید یعنی چه؟ آقا سکم نباید آقا نمیتونستی بی خود کردی ما اذیت کردی من اشتباه کردم اول اشتباه کردم به خاطر من پیله و سیران ترم بسام زحمتی 3 روز اضافه تحصیل من چه؟ میخواد تحصیل من چه؟ بینی من تو نمیدونی راه چقدر من راه میرم میام سکا آقا خطایی نیست خیلی یا خود بسونه جانیخش یه مشتری همین اون رو بیاستش تا همین اون رو پیته برم من پول نمیخوام من سرم بیارفا نمیشه چه برای خاطر میتاو چیز میکنی من پول دمون جور چه پول دارم و جور پول ما بهم بده خب واسه تا اون رو نمیخوام یه مشتری آستش ای فروشنش بیده خطا من نمیدونم الان چقدر باید راه زنگ زدم صحبت چه چه گفتم بیا ایرو چه خود تو کنه خیال میخه نه بابا تو ببین تو زنگ زدی به من گفتی پول تو نمیدی من چقدر راه دارم میرم یا استعداد بیرونی داغونی من پول احتیاج دارم و تو زنگ میزنی میگه پول ماده میام اینجا یه چیزی میگی چا کنیم خیلی روز میام اینجا میگه شوهرم نمیتونی تو شو یه رو میگه نمیدونم اون اینجور شو اونش اینجور شد نمیدونم شوهر من چه کار کردن آخه من چیکار کنم وسط این ساختمون تا به هم نهایت فوق بالاش با این وسیلات و با این یعنی زنده تا همه روزگار تا همه 400 تا 450 چندی؟ 450 و من وسایل مکنه خاصه 200 منه هم شروع ساختمون که خوش بعد کاشی همین بیشتر نمیارزه بیم پول ما را جور که ما بوده ما چیکار کنیم سکان تو رفت شکایت چه درسته پیل تاریخ درسته من اذیت چه دون شرمندتون باید بخشی الان گفتم اومدم گفتم بیا یا ساختمون خود بسون یا انجرنی خش سکان کارشناس در میگیم این خاچ بیای سرش الان پیل کارشناس ایدی چی میبینم تونه قیمت کنم برمش این خواهر بین این ساختمون این چیز این نمیارزه بین این ساختمون همش نهایتش با 400 تا 450 تا نه این ساختمون نهایت زیادش میخوام که نه بفروش نمیش جیسی هم جی خون بیایه چه برای زایده یه کد به راست کنسی همیده تا به سعید تا به سعید من نمیدونم خواهد تو جان هرچه دوستایی ما اذیت نکن این پول ما رو جور که به ما بده باشه باشه الان میگفتم خود شاید ساختمون رو بخیر من میگم این ساختمون نهایتش 400 تا 450 نه سخت کار نکنم من یه سر گول خردم دوی گولن میخرم خواستم نه خود ساختمون ایسونی یه خرد گفتم بیای یا اجر ایسونیش که میدم یه زای قیمتی ناسرش که فروش نمیش بیل تیار میدمه من
نمیدونم من پول همون جور که پول که من بداده همون جور پول منم جور که بهم بده اذیت من خیلی وسیله داخلش داره آدم شیرالات و کار رفته آب جمع کن همی از خال بخوری گاز فرش ایخوان کنن سراسر همه تیپ کلم بویه الان میگن همه تیپ کلم الان بخچشی چردمه کاشی چردمه او چشی هزار تا کار از شیرم جان هرچه دوست داریم ما خیلی اذیت کردیم خیلی اینا نهایت هلا شدی اینجوری با همون پولم سراسر نه یه میلیارد خان تونه قبول میکنه نه بین با همون پول که من بدادم همون پول بین همون سراسر با همون پول یه معامله چیزی درستش میکنیم نه میتونم کار کنم و دیگه اذیت نکن الله اکبر چقدر یعنی عجب کار ما کردیم معامله انجام دادیم ما تو میدونی من چقدر راه دارم میرم برمیگردم راه پول تو این یه کارشناسی را هر چه قیمت چی من کارشناس آوردم از پولت چند میشه قبوله؟ کارشناس حداقل نهایتش تا بخواد بیانجا 50 تومن هزینه شه نه من پرسیدم من نمیدونم این کارشناس 50 تومن هزینه شه اگه حاضری تا کارشناس هم چون من از پولت چند میشه میان این نهایتش هم من میتونم تا آخرش سواسط با همون پول به معاملش بره تو لیست کارشناس بیا حالا مثلا بین تا من نگاه کنم این ساختمون تا تو بین وسیله هم زیادی هم نداری خب این وسیله بین بوم زیادی هم چه بین اندازه زیاد چنبوی هم وسیله نداری خواهر بین داره قدر سخت میگیری چی میدید آقا؟ نکو اینو همش راسته با چی راسته؟ با اینا چیه؟ با محمد این بینه خواهد بینه همه یه دست دومه این اصلا یه کار خودشون کرده وسیله با بینه اینا همه دست یه کار خودشون کرده نگاه کن اینا که دست خدا میدونه ما چه تا حالا اصلا داغون پاغونه اینا وسیله خوبی هم خیلی نیست تو انداز چی باید یه قرح سخت میگیری وسیله هم نداری آقا سکن همینو چه هسته یه کارشناسی بیا هر چه بابا چه کارشناس بابا خواهی اذیتمون خیلی اذیت کرد یعنی داد دلت بخواه ازت میکرد این نگاه کن این مردم خویی من خود من کارشناس هم خیلی هم سرم میشه این من میخوام این کارت حل بشه من چیکار میکنم به این با سیاست با همون پول میزنیم هم با من هم رضایت میدم آقا خود به خراد بگو الان دونی میتونی پیل شیرالا دام میتونی پیل بق دام این همین دنبال مناش نگرد با بین ده من خودم بخرم سر میشه این وسیله ارزشناکی نیستن نگاه کن خود وسیله چی بو ارزشناکی نیست من قیمت شده کار خودشون کرده نه خوبه کاندی مردن صفر نشو یه بذار همون با سیاست با همون پول میزنیم میرن یه هم ما راحت میشین هم شما دی اذیت نمیشین مثلا فکر میکنی از یا خیلی گلومی هیچ وقت کار نمیکنم میکنم بیا برای کارشناسی بیا ایمان این راحت کن میخواد می پول که میخوای بدی کارشناس آبین از خودت چند میشه تو این چمو بخرام خیلی سرم میشه ببین نگاه کن این وسیله دستومه کار خودشون چرده نه سرکای دونی من میخوام هم من ایزا راش هم شما آزادشین دیگه یه صفر نشو سرکای تایلند دونی به خاطر همین متنی جیوام شو روز نهارم تنی به خاطر میتونه چه راست چه تنی دوست نمی‌چشینم بعد وقتی چشینم مشکل خودت خواهد تو این سبره کارشناسی بیا همون کارشناس هرچی گم ما قیمتی کن نه من دی بین نگاه کنم نه سکم ما هی حرف کار کنم به کارشناسی دی معامله به چیزش کنیم که هم من شما راحت چند شما دی اذیت نکنید باز ما معامله انجام بشه نه بیا برای کارشناسی بیا من خیلی اذیت میکنی خیلی اذیت میکردی مجبورم تا دلت بخوام ما خون مال گرفتی سکم الان زحمت چشینم بعد وقتی چشینم گسته چشینم تا ایتونه راست شد من مشکل خودته بی مشکل من که نیست بی مشکل خودته ببینم وسیلاش بود چیزی هم کار خوشون دست من همین عزیزی آسف نشو
این معامله انجام بگیری بره. سیکون الان سزاوار نیست مثلا من گول بزنی یا یه چی کنی تا سیکون الان می کاشل ما و سریم 20 میلیون اینا دونه می کاشه خشو چندی بود جد چندی بود حالا هم بیا اون زمین تا کنی دابو سکنم درخت کاشتم زمین حالا خش حساب کن کامبین یه قلم کاغذی بیا تا یک خونه چیزاش انجامش بدیم بازی راست بده پیکارش. نه هیچ وقتی کار کنیم تا کارشناس نیایی قیمت ننسیش برای الان خیلی انگاری همونجور چی نگاه میکنه اولش انگاری نمیتونی پول بدی. خب این یا قلم کاغذی بیا تا ما این پیسی درازی بزنیمش با پول ما بریم راست نه بیا در کار داره نشونه درامه تا کنیم این ساختمون وی بار نبیسید گفتم الان این سکو هستی بری خواهد تا هر سکو تا هر ای درختم زیاد دید پیوناش نگرد این نگاه با زیاد هم نیم یه لوی چیزی به کاربر دفته یاده بیاد تا این چیز بینیسیمش بره پیکارش انتی گو این ساختمون این وسیلیت میشه و این همه چی سراسر بله دیگه همه دوسته چی کنیم نمیده خیلی گول بزنی همه وسایل است روزه رنگ دنبال وسایل که 200,000 تومن 200 میلیونه نامش نه تیه درسته قلم یاده بیا سکن ایتالیا کارشناسی به قیمتش کنیم ما کارشناس آوردم پا حساب چند میشه دیگه چیزیش تش نمیمونه که بخوام بهت بدم این مردم کارشناس این میخوام به نفت کار کنم الان و نفی چه همه وسایل با خونه سراسر فهمیگم خونه بفروشنم حداقل یه خورده پیت بسونم برن داخل یه کلبه یه کوی یه تیم راست کنم سیبت من نمیدونم این خواهر آخرش بین سخت نجی یاده بیاد تا ما یک معامله رو انجام بدیم برای پیکارش نه نیتم برای کارشناس بیا تا من کارشناس آدم میگم کارشناس خیلی پول میسونه اونم به ضرر میشه 10 میلیون چند بیشتری پیش از ایناست به ضرر میشه من خودم میدونم آخرش من توی ساختمون شما رو میدازم بیرون اینجور که هم معلومه ها ای داری صفر میجوری فکر میکنی خبریه داری صفر میجوری خب باید میدونی آخرش من توی ساختمون باید بره بیرون یعنی توی همینجور که میبینم هم باید این ساختمون بیای بیرون توش من میخواد با راد بیا یعنی میخوام این کار که درو حج بشه بره پیکارش اذیتمون نکن سیکو مردم میخوای طرفتش کاز نافسوان چریش کار منه چری ایامه تا این پیله برام خیمان ریم زندو درسته؟ الان میخوام این ساختمون رو بفروشم ولی این قیمتی چی تیگو یه مال منه چه زنده کنی تا به قیمت بریم شد تو کارشناس بیا بی پول من را بهت گفتم همین راس مایه با سراسر میشه نه اصلا تا حرف قبول کنم برای کارشناس بیا والا نخواه اذیتت کنم بخواه ساختمون بخواست مزیت بشه خونی گفتم به تا ساختمون رو بفروشم پیلته برام من خودم آخرش میدونم که تو باید توی ساختمون بره بیرون خدونه آخه من خواهم بفروش نمیشه حالا مشخصیه که باید توی ساختمون بره بیرون خب برای کارشناسی بیا باشه ایرمده کارشناسی باید قیمتی بنیسش رو ایمان ایرمده باشه من مجبورم برای کارشناس بیارم برای کارشناسی بیا هر چه قیمتی چه من پیلته بیشتری خیلی بیشتری من مجبورم کارشناس بیارم مجبورم من میرم دنبال کارشناس میرم دنبال کارشناس دست روز هم علاقه دست روز هم بسون چند به ازت میگیرم بله آره من میخوام من دنبال کارشناس چیزی چی ثابت کنی خاصی من گول دیه برای کارشناسی بیا بهتره آره دیگه همینجور اذیتمون کردی من مجبورم برم دنبال کارشناس این دست روزه هم سود شده مردمون پیار بو فقط سو استفاده کنه
نه کارشناس بیاید قیمتی هم بگو چه مقدار هم پیر برامه تا من برای کل بیبی سازن سیده چند و کوبار میشون